سادات ذاکرین هستند که در ممالک اردو زبان هستند. اینا به نام شاجی خدا را خطاب میکنن و در عموم امامبارگاه ها و تکیه‌خانه ها و مسجد ها در زیر نظر اینهاست. علامه بزرگوار با اینا مناظرات زیاد داشتن در مورد بدعت هایی که اینا در ممالک اردو زبان ها رواج ساختن. مثلا یکی از بدعت هایشان این است که میگه دختر سادات برای ازدواج به غیر سادات که مؤمن باشه حرام است و این بدعت ها باعث شده که دخترای بیچاره سندا بالا بره و ازدواج نکنن و در خانه بانن. دوستا، فضایلی که 14 معصوم علیه السلام داره ایج انبیای ایج پیامبر او فضایل نداره و متاسفانه این ذاکرین چیکار کردن؟ امین فضایل 14 معصوم علیه السلام چسباندن بره، میگن ما ذریه اهل البیت علیه السلام هستیم